درود دوستان عزیز، فتانه هستم. به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی امروزی که برای شما در نظر گرفتم نکات کلیدی و ضروری در مورد شمعسازی هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. اگه میخواین یه شمع یا شمعای خیلی خوبی داشته باشین که بدون حباب و بدون سفیدک باشه، یه سری نکات هست که باید دقت کنید. برای شروع کار کسی که میخواد شمعسازی انجام بده و میخواد شمع درست کنه، یه سری وسایل اولیه هستش که میتونه اونا رو بخره و تو خونه شروع کنه. ببینین نگهدارنده ها هستن که هم میتونین بخرین شما این نگهدارنده ها رو و استفاده کنین، هم میتونین سیخ چوبی بردارین و یه قسمتی رو قسمت بالاشو چسب بزنید و برای نگه داشتن فتیله از این استفاده کنید. قیچی هست، یعنی بعضی وقتا پیش میاد که شما تو خونه این قیچی ها رو دارین و نیاز نیست که اصلا بخرید. دنباریک هست. ترازو حتما بگیرین، چون تازه میخواین شروع کنین باید پارافیناتون رو وزن کنین. اگه این ترازو رو نتونستین تهیه کنین، البته این ترازو قیمتی نداره، ارزونه. ترازوی آشپزخونه هم که داشتید میتونین استفاده کنین. دماسنج هست یا همون حرارت سنج هست که شما وقتی پارافین رو داغ میکنین و چون تازه دارین شروع میکنین میخواین بدونین که درجه حرارت اون پارافین چقدره، زیاد نباشه یا کم نباشه، میتونین با این وسیله میزان حرارتش رو بسنجین. رنگ ها هستش، اینا رنگ های مکعبی هن، کیفیت خیلی خوبی داره. از رنگ کامران هم میتونین استفاده کنین، رنگ های جامد مکعبی. سوین کیفیت خیلی خوبی داره. اینا رنگ های مایع هستش. زمانی که شما میخواین یه شمعی رو درست کنین و میخواین که یه رنگ خیلی کم رنگ و نودی به شما بده، میتونین از رنگ های مایع استفاده کنین. ببینید رنگ مایع وقتی که میمونه یه مایعی داره که میاد بالا و یه مقدار تنشین میشه. حتما قبل از استفاده از رنگ مایع خوب هم بزنین تا کاملا رنگ ها حل بشن و داخل پارافین میریزین به مقدار کم بریزین، کم رنگ و پاستیلی به شما میده. رنگ های مکعبی مثلا شما میخواین یه رنگ قهوه‌ای درست کنید، خب رنگ های مایع قهوه‌ای کیفیت خوبی نداره، بهتره که از رنگ های جامد مکعبی استفاده کنید. یا مثلا رنگ کرم، ما مثلا رنگ کرم، رنگ های مایع کرم نداریم، بهتره که از رنگ مکعبی جامد استفاده کنیم که یه مقدار کم بریزین همون رنگ دلخور رو به شما میده. که الان جدیداً شمعایی که ترند شده رنگ های نود هست، رنگ کرم هست که با رنگ های جامد مکعبی درست میکنن و رنگ بسیار زیبایی به پارافینتون میده. این رنگ جامد مکعبی مشکی هست. زمانی که شما میخواین یه شمع مشکی درست کنین حتما از رنگ مکعبی استفاده کنین، چون دیگه نه زغالی میشه، نه توسی میشه، نه زرشکی میشه، خود رنگ مشکی رو به شما میده. اسانس ها هستن، حتما اسانس ها رو از جای معتبر بخرین. از همون فروشگاه هایی که وسایل شمعسازی رو شما خریداری میکنین اونا اسانس دارن. اسانس ها روغنی باشه. دقت بکنین دوستان، وقتی که میخواین اسانس رو داخل پارافین بریزین حتما درجه حرارت پارافین رو با این حرارت سنج اندازه بگیرین. توی پارافین های معمولی یا پارافین هایی که غیر ژله‌ای باشه، ژله‌ای نباشه، اصلا این پارافینا یا حالا سویا وکس یا حالا اسپی وکس یا پارافین 3%، 1%، 5% میخواین شما اسانس بریزین، درجه پارافین شما باید بین 70 تا 80 باشه. یعنی اگه شما سرد بریزین یه مقدار از اون درجه‌ای که به شما گفتم کمتر باشه، اسانس رو بریزید، اسانس داخل پارافین حل نمیشه. و اگه شما مقدار زیادی اسانس بریزید وقتی که شمعتون درست میشه از خود اون شمع پس میزنه و یا وقتی که شمع رو روشن میکنین شمعتون دود میکنه. اینا پایه فتیله هستش، پایه میخی بهش میگن. پایه های چسبیان دارن که این دیگه حالت فلزی نداره، فقط اون فتیله رو به اون پایه چسبی میزنن به اون ظرفشون. وقتی که پارافین بریزین اون جدا میشه. بهترین پایه همین پایه های فلزی هستش که الان به شما نشون دادم. این هم که وارمره،
اینا سوزن‌های گلدوزی هستن که قسمت بالا این حفره‌ای که داره تقریبا بزرگه و فتیله ها رو بعضی پارافین زدیم از این حفره رد میشه برای فتیله گذاری قالب‌های سیلیکونی. این هم یه وسیله هستش که یه چیز شبیه میخه، البته بلند و تیزه. شما مثلا اشکال حجمی درست میکنین، مثل گلابی، سیب، خرمالو یا هر چیزی که گرد و بزرگ باشه میتونین با این خوب سوراخ کنین، نگاه کنین و فتیله به راحتی ازش رد میشه. دوستان این یه ظرف شمع وارمر هستش، هم تلقیش هست هم فلزیش هست. من طریقه درست کردن شمع وارمر رو آموزشش رو گذاشتم، لینکش اون بالا میذارم، اگه ندیدید برید ببینید. اما منتها میخوام الان به شما بگم برای هر ظرفی یا برای هر قالبی چند تار فتیله براش لازمه. برای چنین ظرفی و که قطرش هم کمه، نگاه کنین حجمش هم کمه، بهتره که از فتیله 12 تار استفاده کنین. این فتیله 12 تاره، نگاه کنید. برای درست کردن چنین شمی که این قالب سیلیکونی رو داره، این یه قالب غنچه گل رزه که من اینجا درست کردم گذاشتم، خوب نگاه کنید این شمو، بدون حفره، بدون که سفیدکی داشته باشه، تمیز و یک دست در اومده. اندازه فتیله بهتره که 14 تار باشه، چون هم حجمش کمه هم قطرش کمه. قطرش چیزی در حدود 1.5 سانته، 1 تا 1.5 سانته. از فتیله‌ای که 14 تار تا 18 تار میتونین شما استفاده کنید. این 14 تاره، نگاه کنید. این الان 18 تاره. ببینید دیگه نسبت به 12 و 14 این یه مقدار تاراش بیشتره و یک مقدارم ضخیم‌تره. شمی که میتونین با این تار فتیله درست کنین 18 تار شمهای قلمی هستش. نگاه کنین قطرش رو بین 1 تا 1.5 سانته. از 18 تار میتونین استفاده کنین. شمایی که نگاه کنین دوستان قطرش بین 2 تا 3 سانت هست. بهتره که از فتیله هایی که 24 تار هست استفاده کنین. چرا من دارم اینجا تارهای این فتیله رو به شما معرفی میکنم؟ به خاطر اینکه وقتی که شما شمعتون رو در میارین و روشنش میکنین سوخت خوبی به شما میده، زود خاموش نمیشه، گود نمیفته و تا آخرم میسوزه اون شمعتون. این فتیله ای که الان میخوام به شما نشون بدم این فتیله 26 تاره. شمعهایی رو که ببینین قطر شمع بین 5 تا 7 سانته. یعنی شما میتونین الان این قطرش که مثلا 5 سانت هست، اگه یه قالبی داشته باشین که 7 سانته یا 6 سانته میتونین از فتیله‌ای که 26 تار هست استفاده کنین. و اما این ظرف‌های شیشه‌ای، شما داخل این ظرف‌های شیشه‌ای میخواین شمع درست کنین. خب به طبع برای یه چنین ظرف شیشه‌ای یه دونه فتیله براش کافی نیست. شما برای یه چنین ظرف شیشه‌ای که قطرش خیلی زیاده میتونین 2 تا 3 قسمتش کنین و 2 تا 3 تا فتیله براش نصب کنین. تاراش میتونه 21 تار باشه، یعنی شما این ظرف رو میتونین 3 قسمتش بکنین، در 3 نقطه میتونین فتیله بذارین، یا میتونین 2 قسمتش بکنین، در 2 نقطه میتونین فتیله بذارین. برای چنین ظرفی که قطر دهانش از اون یه مقدار کوچیک‌تره و کمتره و برای این میخواین فتیله گذاری کنین، بهتره که 26 تار باشه یا 28 تار باشه برای چنین ظرف شیشه‌ای. این قالب رو ببینید، یه قالب سیلیکونیه که بهش میگن یو، یعنی شمی که درست میشه به شکل یوی انگلیسیه. خوب نگاه کنین داخلشو، 2 قسمت شده. برای این اصلا خودش جا داره که ما باید 2 تا فتیله جا گذاری کنیم براش. و الان باید بهتون بگم که برای این چند تار باید فتیله باشه. بهتره که چون هم قطرش زیاده و هم حجمش زیاده، بهتره که از 26 تار و هم میتونین از 24 تار استفاده کنین. یعنی یه دونه اینجا جا گذاری میشه و یکی هم اینجا. دوستان این اسید استئارین یا اسید استئاریک هست. اینو من داخل پارافین خمیری استفاده کردم. در واقع
اسید استارین باعث افزایش مدت سوخت میشه. وقتی که شما با این شم درست میکنین، یعنی داخل پارافین میریزین و با اون پارافینی که داخل این اسید ریختین شم درست میکنین، دود و چکه کمتر میکنه و باعث بهبود و جدایی از قالب میشه. اسید استارین یا همون اسید استاریک رو برای پارافینای معمولی استفاده میکنن. در واقع برای موم عسل، گرانول گل یا اسپی وکس یا همون سویا وکس که اینا پارافینای گیاهی هست، از اسید استارین استفاده نمیشه. البته قابل به ذکر هستش که داخل پارافین خمیری که ما از موم طبیعی استفاده کرده بودیم اسید استارین ریختیم، چون که میخواستیم یه نرمی و لطافت خاصی بهش بده و از طرفی میخواستیم که این پارافین درست میشه خشکم بشه و اون حالت مثل خمیر بازی نرم نباشه، بعد از اینکه درست کردیم خشک بشه. به خاطر همین رو استفاده کردیم. اما بهتره که وقتی که ما میخوایم داخل یه سری از قالب‌ها شمعای قالبی درست بکنیم و میخوایم از پارافینای گیاهی استفاده بکنیم، این اسید رو استفاده نمی‌کنیم. این اسید برای پارافین‌های معمولی و داخل در واقع قالب‌هایی هست که میخوایم شمع درست کنیم استفاده میشه، که وقتی اینو استفاده میکنیم به راحتی از داخل قالب در میاد. پارافین مایی که شما میشناسید برای تمیز کردن صفحه سیلیکونی، برای تمیز کردن در واقع قالب‌های سیلیکونی استفاده میشه و حتی داخل پارافین خمیری هم یه مقداری از این روغن یا همون پارافین مایع رو ریختم. این هم که یه وسیله هستش که بهش تورچ میگن. شمعایی که شما درست میکنین و گود میفته به راحتی با تورچ گودگیری میشه که بهتون حتما یاد میدم. یه فتیله اینجا مونده بود که این فتیله در واقع بافته است. نگاه کنین، تارهاش همه به هم بافته هستش. این فقط یک نمونه از این فتیله هست، یعنی دیگه نازکتر و ضخیمترش نیست. فتیله خوبیه، میتونین استفاده کنین برای شمعهایی که یه مقدار قطرش بیشتره، مثلا 3 سانت باشه میتونین استفاده کنین، 4 سانت هم باشه میتونین از این استفاده. در مورد پارافینا من یه چیزایی بگم. ببینید الان این پارافین یه پارافین، ببینید نوشته سویا وکس نشرال 100% طبیعی، گیاهی، ضد آلرژی، ضد حساسیت. ببینین الان این سویا وکس خارجیه، اینم سویا وکس 100% طبیعیه. اینجا ما داریم الان سویا وکس ایرانی هستش که اگه میخواین یه شمع خیلی خوبی درست کنین این دوتا رو باید با همدیگه ذوب کنین. اما برای درست کردن یه شمع خوب اینو میتونین به تنهایی ذوب کنین، نیاز نیست که این با چیزی قاطی بشه. شما پارافینتون رو ذوب کردین و میخواین داخل چنین قالبی بریزین. بهتره که قبل از اینکه میخواین بریزین با دم و سنج اندازه گیری کنین. اندازه دما برای چنین قالب‌هایی بین 70 تا 80 هستش. وقتی که شما پارافینتون رو ریختین داخلش، دیگه نباید بذارین داخل یخچال یا بذارین داخل فریزر، باید در دمای محیط قرار بگیره تا خشک بشه. نکته مهم دیگه این که برای اینکه شمعتون سفیدک نزنه پارافین رو سرد نریزین و پارافین رو داغ هم نریزین، یعنی اینکه از دماتون خیلی دمای پارافینتون داغ نباید باشه. حتما از دماسنج استفاده کنین. به مرور زمان وقتی که آزمون و خطا انجام دادین دیگه اون حرارت پارافین دستتون میاد. حتی ممکنه یه زمان از دماسنج استفاده نکنین، ولی با دست دادن به اون پارافین اون گرما رو که حس کردین میدونین که درجهش به چه صورتیه و باید برسین داخل قالبتون. وقتی که پارافینتون داخل قالب ریختین زیاد بهش محکم ضربه نزنین. ضربه باید خیلی ملایم و آهسته باشه، یعنی چند تا ضربه کوچیک باشه. ضربه زدن زیاد هم باعث حفره میشه. وقتی که پارافینتون رو ذوب کردین و میخواین داخل قالب بریزین، قبل ریختن پارافین داخل قالب حتما قالبتون رو سشوار بگیرین، یعنی بعد از تمیز کردن، خشک کردن حتما سشوار بگیرین تا این قالب شما هم گرما داشته باشه، چه سیلیکونی باشه، چه شیشه‌ای باشه و چه قالب‌های دیگه باشه. حتما قبل از ریختن پارافین داخل قالباتون حتما از سشوار استفاده کنین. اینم پودر بوراکس یا نمک بوراکس هستش. اینا تجهیزات پزشکی دارن، از فروشگاه شمعسازی هم میتونین تهیه کنین. برای نسوز کردن فتیله استفاده میشه که من نسوز کردن فتیله رو آموزشش رو تو ویدیوهای بعدی براتون حتما میذارم. خب من یه مقدار پارافین گرم کردم و داخل این قالب غنچه گل رز ریختم. میخوام طریقه گودگیری با تورچ رو به شما بگم. خوب نگاه کنید، ببینید این یه
حفره ایجاد شده. حتما باید این گودگیری رو انجام بدیم و این حفره رو از بین ببریم. بهترین وسیله برای این گودگیری و از بین بردن حفره همین ترچ است. خوب نگاه کنید. یک سره نگه نداریم. ببینید هم حفره از بین میره هم گود از بین میره. بعد یه مقدار با همین ترچ خیلی کم این پارافین رو ذوب کنین. یک کم فقط بریزین سطحش بیاد بالا. این دیگه نه گود میفته نه حفره ایجاد میشه. خب نکات کلیدی و ضروری برای شمعسازی رو من اینجا گفتم. امیدوارم که لذت برده باشید و ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. سوال اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.